سلام به شما دوستان عزیزم، امیدوارم هر جای دنیا که هستید حالتون خوب باشه. تو این ویدیو به شمال تهران اومدم و میخوام بخشایی از این مرکز خرید زیبا و لوکس رو بهتون نشون بدم. لطفاً با لایک ویدیو و سابسکرایب چنل از من حمایت کنید و از تماشای ویدیو لذت ببرید. اینجا یکی از بهترین مراکز خرید شمال تهرانه که در سال 1396 شمسی افتتاح شد. مرکز خرید سانا 13 طبقه داره که طبقات پایین شامل بخش تجاری و طبقات بالا به بخش اداری اختصاص پیدا کرده. تنوع محصولات تو این مرکز خرید واقعا زیاده و شما میتونید انواع پوشاک، لوازم منزل، عطر و لوازم آرایشی، صنایع دستی و طلا و جواهرات رو خریداری کنید. ساعت کار واحدهای تجاری مرکز خرید همه روزه از ساعت 10 صبح تا 10 شب و بخش کافی شاپ و رستوران همه روزه از ساعت 11 صبح تا 10 شب فعال هستند. مرکز خرید سانا در بولوار اندرزگو قرار داره که یکی از بولوارهای معروف تهرانه و پاتوق جووناست. این مرکز خرید تونسته برندهای داخلی و خارجی زیادی رو دور هم جمع کنه و محصولات با کیفیتی رو ارائه بده.
اینجا فودکورت بزرگ مرکز خرید ساناست که با تنوع بسیار زیادی انواع غذاهای ایرانی، ایتالیایی، ژاپنی و انواع ساندویچ ها رو عرضه میکنه. رستوران های معروفی مثل بونو، چیکولند، راشن و رستوران ژاپنی ناکایا تو این طبقه قرار دارن. دوستان عزیزم، اگه هنوز عضو کانال نشدید لطفاً ویدیو رو لایک و چنل رو سابسکرایب کنید تا با هم به اماکن تفریحی بیشتری سفر کنیم و قدم بزنیم. ویدیوهای زیادی توی پیج هست که شما رو با اماکن گردشگری ایران آشنا میکنه. امیدوارم سفر کنید و زندگیتون لذت ببرید.